آرام باش عزیز من، آرام باش. دوباره سر از آب بیرون می آوریم و تلالوی آفتاب را می بینیم زیر بوته از برف که این دفعه درست از جایی که تو دوست داری طالع می شود. سپید دمان کلمات سرگردان برمیخیزند و خواب آلوده دهان مرا می جویند تا از تو سخن بگویم. کجای جهان رفته ای؟ نشان قدمهایت چون دان پرندگان همه سوی ریخته است. باز نمیگردی میدانم و شعر چون گنجشک و بخارآلودی بر بام زمستانی به پاره یخی بدل خورد.